راجع به سرفیس حرف زدیم. دوستان آقا سریع فست بیا. سرفیس حرف زدیم راجع به سرفیس. پس فصل 1 راجع به خود سرفیس حرف زدیم. فصل 2 کلین کردنش. ببین اینجوری باید بسازی. پس چی شد؟ فصل 1 سرفیس، فصل 2 کلین، فصل 3 میخوایم یه چیزی روش بذاریم، کوتینگ داریم. فقط 3 تا داره، یا دکوریتیو زیبایی، یا پروتکتیو، یا فانکشنال. پس یادت باشه دکوریتیو زیبایی، پروتکتیو پروتکت کنه از هر چی، از گرما باشه، بیشتر از تو متالیم دیگه، بیشتر از کروژن. واسه کسانی که کروژن سخته میریم فصل بعدی میگیم چیه، ولی کروژن در اون حد باشید هر متالی با آب در ارتباط باشه به سمت کروژن میره، آب و رطوبت. تا اینجا اوکیه؟ پس کد چرا میکنیم یه سطح؟ 1 دکوریتیو زیبایی، 2 پروتکتیو، 3 فانکشن چیه؟ یعنی یک عمل کردی بهش میخوایم بدیم، خیلی دسته‌های زیادی داره ولی بهش میگیم فانکشن. مثلا میخوایم ترانسپرنت کنیم، شفاف کنیم، میخوایم رسانه‌اش کنیم، هر چیزی که فانکشن یه عمل کردی بهش میدی، گرمایی یه چیزیش کنی فلان، اسم عجیب رسانه. یه چیز جالب بگم، ژاپن 36,000 شیشه داره فرودگاه ملی ژاپن. به نظرت چجوری تمیزش میکنه؟ 36,000 تا. و اینو بگم هر 3 روز یه بار تمیز هست، هر 3 روز. چجوری؟ سلف کلینیک. حالا سلف کلینینگ انجام میده. چجوری؟ خودش رو بهتر بگه. شیشه است، یه سرفیس داره شیشه. و کثیفی از کجا میاد؟ از روش دیگه، از توش که نمیاد، از روی شیشه ها این ور اون ور. از یه کوتینگی میخوایم، این فانکشن شد. حالا TiO2 تیتانیوم اکساید، TiO2 ذراتی هستن میره اونجا قرار میگیره. چیه؟ یووی خورشید که میخوره به TiO2 حرکتی که انجام میدن، لرزش باعث میشه چیو؟ کثیفی رو بریزه بیرون. و یه چیز دیگه، TiO2 اصلا تتاش چقدره؟ بالای 90، بالای 150. یعنی چی؟ یعنی هیدروفوبیکه، یعنی بارون هم میخوره جذب نمیشه، TiO2 اجازه نمیده. فهمیدی چیجا؟ لوتوس افکت. اینا خوبه بدونی چون توی همین درسه لوتوس. حالا میریم حالا جلوتر. یعنی تا الان سرفیس فهمیدیم چیه؟ کلین کردنشو فهمیدیم. 3 کوتینگ 1000 نوع کوتینگ داریم. مثل کوتینگ ارگانیک. آقا فرق ارگانیک و این ارگانیک رو یه بار واسه همیشه بیا ببندیم. ارگانیک چیه؟ دمت گرم. خب چیه؟ یعنی چی ارگانیک؟ میخونی؟ نخون. منم خودم به خدا قسم این کانسپتایی که اینا مشکل کارشناسی ماه واقعا. نه دیگه میخوام بگم ما اینو نمیدونیم، منم نمیدونم، خدا سریعه من 3 ماه میدونم. میخوام بگم روی این چیزا حساس باشید رو درستون. کلماتی که زیاد شنیدید رو باید بدونید چون همه چی واسهتون حل میشه. ما نمیدونیم میگیم ول کن. ارگانیک یعنی کربن داشته باشه، تموم شده رفت. این ارگانیک کربن نداشته باشه. متال مثلا آهن همه اف ای کربن داره؟ نه. چی میشه این ارگانیک؟ همه فلزا، سرامیکا همه‌شون میشن این ارگانیک. پلیمرها اگر کربن داشته باشن که 90%شون کربن دارن، پلی اتیلن، پلیپروپیلن، چی میشن؟ ارگانیک. پس عالی و غیر عالی، ارگانیک، این ارگانیک، اینو یک داشته باش. پس کوتینگ هم 2 نوعه.
مثل همه مواد یا کربن بیس یا غیر کربن، ولی ما در اینجا فقط روی کربن بیس یعنی ارگانیکا فوکوس میکنیم. این توضیحشه، کربن بیس. پس ارگانیک کوتینگ چی شد؟ نوعی از کوتینگه که کربن بیس. ارگانیک شما می‌بینید چیه؟ اینجا اگر در جهان بدنت معدت، خب معدت دی ان ای مقداری از کربن داره. خب اصلا ارگانیک که میشه غذاها حتما یه چیز ارگانیک داخلش دارن که هضم بتونن بشن. مثلا شما نمیتونی آهن بخوری، نمیتونی، خیلی پیچیده تر از اینه، یه ساده ترینش مثلا میگن ارگانیک. کوتینگ یا کربنیه یا غیر کربنی. کربنی ها رو میگن ارگانیک. خود اینا دو نوعه، وارنیش و پینت. خود همین وارنیش ها نوشته هوموجنس و ترانس. آستر، کلمه آستر من خودم نمیدونم چیه. وارنیش من نه. این نوشته ترانسپرنت. خب پینت چیه؟ پینت ما اسمش رو شنیدیم رنگ. بریزید دور رنگو برید، پینت رنگ نیست. کوتینگ ببین از بس آره ارگانیک، این ارگانیک اومدیم اینجا ببین از بالا بسازش، همه درس رو از بالا بساز. ارگانیکی، تو ارگانیک وارنیش که ترانسپرنت فلان هوموجنسه اینجا نوشته. اینور چیه؟ پینت نوشته مولتی فیزیک سیستم، چند نوعیه که چی داره؟ یک سری سولید پارتیکل توی یه سری لیکوید پارتیکل افتاده. یعنی چی؟ بریم جلو بفهم. ببین پینت همونطور که رفتیم اینجا دوباره نوشته پینت پرپسش اوید از لاس آف چی میکنه؟ جلوگیری میکنه از کروژن و زیبایی میاره. اینا چرا دوباره باید بخونی؟ کوتینگ چی بود؟ یا زیبایی بود یا محافظت بود یا فانکشن. خب اون پایینش هم همینه دیگه. اومده صفحه دیگهش اومده نوشته پراپرتی از پینت باید چه اینا رو بخونید. ولی مثلا رسیس کروشن خب میدونید کانسیستنسیش باید زیاد باشه، یعنی باید همه جا یکسان. ببین اینا رو باید واسه خودت توجیه کنی، یه بار بخون توجیه کن. توجیه وقتی آدم میکنه یادش میمونه. جا میگم دیگه 6 تا کردمش واسهتون، دوباره میفرستم عدد میزدم تو ذهنت. من الان تو ذهنم همین الان توضیح دادم دیگه، میخوام بگم چی مونده. بلاستینگ میشه سند و هیدرو. یادم اومد بلاستینگ چی بود. دو چیه؟ سه. اینا رفت تو شیمیایی که یکی با اسید و گفتم مقدمه cleaning is important in the production. One of the category is the chemical cleaning. You can use alkaline or acidic. In the alkaline we use to remove the oil and something. همشون oil رو چی میکنن from the surface and we can use with the spray passing. دقیقاً هیچ چیز خاصی نیست. یعنی مثلا قرار نیست حفظ کنی که همین الان گفتم نباید حفظ کنی HCl چیه فلان چیه. 20 خطه، 3 خط باید فقط بدونی چیه، که اومد بدونی چیه، بدونی واقعا واسه به چه کاری میاد. گرفتی چی شو؟ نه داداش این چه حرفیه؟ ببینید همونطور که گفتم باز کوتینگ چی بود؟ 3 تا. آقا کوتینگ 3 تا: دکوراتیو، پروتکتیو
بعدی آقا بفهمین دقیقاً هم همینه. پینت وقتی گفتیم آقا پروتکتیو یعنی چی؟ از کروژن. همین الان اسما رو گفتیم، از راست، از زنگ زدن. پروتکت. آیا پینت واسه چی بیشتر تو ایران کار میره؟ نه واسه چی؟ رنگ میکنی، خوشگل میکنی، دکوریتیو. میتونه چیزای دیگه هم باشه. میدونی چی؟ خیلی آقا من یه درس پینت داشتیم، چون درساشون خیلی توی چیا میذارن؟ آتیش اومد پف میکنه، آتیش بگیره بهش بخوره پف میکنه. اینقدر پف چرا پف میکنه؟ که توی آتیش سوزی تا اون آتش نشانا بیان این وسط که مثلا ستونه نسوزه. رنگی داره که آتیش میخوره پف میکنه و دور میکنه آتیش از خودش. این میشه فانکشنش. ولی بهش میگن پینت. میگن پینت رنگی نیست. پینت ارگانیک کوتینگ. یک کوتینگ چی؟ فارسی چی میشه؟ پوشش عالی، پوشش کربنی. تمام شد. حالا این یک فانکشنشه، یکی همه نوعی داره. حالا چیه؟ 4 تا قضیه است که داره. اول یه چیزی هست به نام بایندر، پلیمره، پلی استر، هر چی، یه محلوله، یه محلول پلیمریه. توش یه چیزی به نام این مهم، ببین بایندر مهمترین چیزشه. فهمیدی چی شد؟ پلیمری که من میخوام یه پینت بسازم، ارگانیک کوتینگ بسازم. یه ظرف دارم اینجا، چی میریزم؟ پلیمر. بهش میگم بایندر. چیه؟ همه چیای دیگه رو میریزه تو دل خودش. همین که استرنگ از اونجا میاد، یعنی قدرت پینتینگ هر چی هست، چسبندگی همه چیش اینه. این پایه است، همه چی هولد نگه میداره. دومیش پیگمنته. پیگمنت یه سری سالید پارتیکل. پیگمنت رنگدانه، شنیدی؟ رنگدانه است، باز فرق داره. یه چیزی داریم به نام دای و پیگمنت. ولی یادت باشه دای یه چیزی که سولوبله، یعنی رنگ دیدی پخش میشه. یه چیزی هست به نام نقطه، به اون میگم پیگمنت. بایندر پیگمنت رو میریزین توش. یه چیزی داریم به نام VOC ولاتایل ادیتیو. یه سری چیزایی هستن که اوکی میکنن کارو. VOC یادت باشه میریزی. یه چیزی داریم به نام دایلوتنت. اینا دیگه مهم نیست. این سه تایی که گفتم خیلی مهمه. سه تا رو گرفتی؟ بایندر، پیگمنت، VOC. سه تا چیز دیگه میخوام بگم که مهم اونقدر نیست، ولی این سه تا اول یادت باشه. سه تا دیگه، یکی ادیتیوه که همین چیزی که گفتم. همین شما که میگی هر چیزی یک فانکشن میخوای بدی ولی یه ادیتیوی بریسی. یه فیلر داریم یکم قدرتشو میاره بالا. یه دونم دایلوتنت، همچین چیزی رقیق کننده. رقیق میکنه و نوشته. ببین این کلمه رقیق کننده رو همتون الان یاد گرفتید. سوال چی بود؟ میخوام بگم به خودتون دست کم نگیرید، فکر کنید چیزی جدا نیست. Dilutant dissolve the binder or not. آروم تو ذهنتون فکر کنید. هیچ سریع یکی نگاه همه پشتش بشه جدا. یلا. Dilutant dissolve the binder. فارسی. آیا دایلوتنت حل میکنه در خودش بایندر را؟ نمیدونم. شما بگو. میخوام بگم چی فکر میکنی؟ فکرتون رو بگید. ریزنینگ. ببین رقیقش میکنه. من نگفتم حلش میکنه. رقیق میکنه. رقیق حل کردن. یه دونه داریم یه دونه رقیق کردن. گرفتی شو؟ و ایرادی هم نداره. من نگفتم نیست. تو یه بار بعد اینو بخونی. اینجا رسما نوشته. ببین یه بار، این حفظی دیگه نیست. اینو یه بار بخونی کافیه. کجایی؟ خود دای ام پیگمنت نوشته. نه ببخشید همونجوری composition of organic نوشته diluent. ببخشید liquid that does not dissolve the binder can help to disperse. گرفتی؟ ما اینا رو وقتی می‌بینیم سخته میگذریم، چون واقعا سخت نوشته شده. نگذر. یه ثانیه از یه دیده دیگه.
پلیمر، رزین، چی بگم، محلول، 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 محلول می‌دونی چیه؟ مایع سفت، یکم سفت توش میریزی. ببین اینه بایندره، پیگمنت میریزی، رنگه. وی او سی که گفتم مهمه، اصلا نپرس چرا میریزی. ادیتیو، این دایلت هم میزنی، وای میسی. حالا اگر پلیمر ترموپلاستیک باشه باید چیکارش کنی؟ تپ دما رو باید بیاری پایین. چرا پایین؟ سفت بشه. بعد رنگ باید سفت بشه، دماشو باید. اگه ترموپلاستیک باشه، ببین گوش کن، ترموپلاستیک، پلاستیک ترموست. یا ببین یه چیز یادت باشه، این آخه ادوانس، یعنی بعد ترموپلاستیک فیزیکیه، دما فیزیکیه، جامد، مایع، گاز فلان. اوکی؟ ترموپلاستیک فیزیکی و بعد دما رو بیاری پایین. ترموست شیمیایی باید وایسی واکنش رخ بده، بهش میگن کیورینگ، پخت باید انجام بدی. خیلی مهمه. 4 تا پی دی اف رو راجع به این حرف میزنم. چیز خاصی هم نمیگه. میگه بایندرها دو نوعن، ترموپلاستیک جلوش نوشته فیزیکال درایینگ، نوشته یا ملتینگ یا کولینگ، بعد نوشته بای اواپوریشن بای کوآگولیشن. آقا بحثش اینه فیزیکیه، برادر من باید سفت بشه. بعد جلوش نوشته گود پراپرتی، های مولکولار ویت، همه اینا رو تو بعدی هم نوشته. چیز خاصی نوشته گود پراپرتی. ولی اینجا خودش زرد کرده نو ریاکشن، چون فیزیکیه. بعدی ترموست نوشته کمیکال، نوشته سالونت اواپوریشن بای هیتینگ ات دی تی بیشتر از فلان، نوشته کمیکال ریاکشن. گرفتی چیه؟ ترموست کمیکال ریاکشن، اون یکی نیست. حالا بایندر ما آماده، هنوز کورش نمی‌کنیم، ما هنوز پختش نمی‌کنیم. میخوایم پیگمنت بریزیم. گفتم یه پیگمنت داریم سالید نقطه است، یه چیزی به نام دای داریم سولوبله، واسه رنگ دادنه کارمون. رنگ اینه، پینت رنگ نیستا، به دای و پیگمنت میگن رنگ. فهمیدی؟ کوتینگ چی بود؟ پوشش. پینت پوشش رنگیه، رنگ نیست. ولی ما کلمه پینت بهش میگیم رنگ. حواست باشه. پس رنگ چی؟ چی؟ دای؟ دای و پیگمنت. الان بهت میگم. ببین پینت چی شد؟ یه پوششه. از چی تشکیل شده؟ از یه بایندری با یه چیزی توش میریزی که رنگی بشه. اون چیزی که میریزی توش یا پیگمنت یا دای. این دوتا رنگی میکنن. پیگمنت و دای. یادت باشه، رنگ، پیگمنت و دای. وقتی تو میری رنگ میخری واسه حتی مو میری دای میخری، یا میری واسه ساختمون چیزی بخری پیگمنت میخری. نمیدونم دیدید رنگای جامد رو دیدید؟ قبل از اینکه غلیظ بشن پودرن. شما میخوای بخری رنگ حالا درسته. آفرین، آب رنگ دیدی؟ اون پودر بهش میگن پیگمنت. حالا پیگمنت پس چی شد؟ سولوبل نیست. پیگمنت چی شد؟ سالیده. دای چیه؟ لیکوید. تمام. اینو یه بار دیگه بخون، ولی میخوام بگم واسه پینتینگ که رنگش کنی و حواست باشه، چون سالیده پیگمنت در خواص مکانیکی هم تأثیر گذاره، یعنی رنگو محکم میگیره. این چیزی که اینجا نوشته solid particle size dispersing coating liquid. بعد نوشته since pigment are particulate they also tend to strengthen the coating. بعدش یه چیزی به نام سالونته که نوشته لیکویدی که دیسالو میکنه بایندر رو همه چی رو با هم. همه حرفام این بود. بایندر داریم، پیگمنت داریم، یه چیزی داریم باید سالو کنه، سالور حل میکنه، دایلت رقیق میکنه. همه رو حل نمیکنه. ببین گوش کن
dissolve the binder and other. ببین dissolve the binder اینقدر ریز قرار نیست. فقط تو باید بدونی آقا، فقط باید بدونی اگه یهو بهت گفت آقا چیه پیتین، بدونی چیه. من فقط میخوام یه چی بگم. اینجا قرار نیست شما یاد بگیری، من میخوام بگم یاد بگیر خوندنش رو یاد بگیر. چرا؟ چون 8 کلمه داره ولی مهم نیست. مهم اینه که بدونی که دای و این واسه چی به کار میره و دو فرقش رو بفهمی. اسلاید بعدی. نشینی همش حفظ کنی، دای بنویسی، حفظ کنی دای دت اینسولوبل کمیکال، نمیشه. 8 شد 18 تا پی دی اف نمیشه. 18 16 تا. خب بعد میشه کلاسیفیکیشن دسته‌بندی کرد. خیلی اصلا هیچ توضیح اینجا نداد سر کلاس. بر اساس بایندر میتونی بگی، فکر کن پیینتینگ کار رو می‌خوایم دسته‌بندی کنیم بر اساس بایندر، بر اساس فیزیکال استیت. چرا فیزیکال استیت؟ یه سری میتونن لیکوید باشه قبل از اینکه چی بشه، بعد جامد باشه، رنگ جامد بشه دیگه. رنگ قبل از اینکه جامد بشه چیه؟ مایع است. بعدش پس یه چیزی میخوام بگم دسته‌بندی‌های متفاوته. خب تمام. اینو بگم چجوری اپلایش کنیم. یک، کلین میکنیم سرفیس رو، بعدش پری تریتمنت میکنیم. اینجا اومده 2 تا روش پری تریتمنت رو حرف زده. صفحه 32. خب حالا ببین ما کوتینگ رو ساختیم، چجوری رو سرفیس میریزیم. یک، سرفیس رو باید چیکار کنیم؟ فصل 1 فصل 2 تمیز کنیم. تمیز که کردیم یه چیزی به نام پری تریتمنت هست که یکم فرش میکنه، بعد روش اپلای میکنیم. پس 3 تا کار میکنیم. 1 کلین، 2 پری تریتمنت، 3 اپلای. 1 کلین کلی خوندیم، پدرمون در اومد کلی خوندیم. 2 پری تریتمنت 2 صفحه است. سخت نکنید، فقط بدونید با کلماتش آشنا باشید. من واسهتون میفرستم جزوه، ولی چیز خاص اصلا این حرفی نزن. یکی از فسفوریت کانورژن کوتینگ، یک کدوم از کرومیت کانورژن کوتینگ. فقط یه دور از روش بخونید ببینید چیکار میخواد کنه. میگه فسفیت استفاده میشه پسیویشن استیل سرفیس. یعنی چی پسیویشن؟ یعنی سرفیس رو غیر اکتیو میکنه. پسیویت غیر اکتیو یعنی چی؟ یک سرفیس متال مخصوصا اکسیژن روشه، رطوبت روشه، سریع میخواد اکسید بده، لایه از اکسید بده. یه متال یه فلز اکسیژن و رطوبت روش باشه چیکار میخواد کنه؟ میخواد اکسید روش بده. اگر ما از قبل یه پری تریتمنت روش کنیم، پسیویت یعنی غیر فعالش میکنیم. این فعالیت 2 روش داره، یا فسفیت یا کرومیت. هیچ چیز توضیح خاصی نداره، فقط یه بار بخونی بدونی چیه. حالا پس چی شد؟ کلینینگ، پری تریتمنت، سوم اپلاینگ. 6 روشه. مسخره. براشینگ یعنی چی؟ فقط نگاه کنید که یهو تو امتحان نگی براشینگ بمونید، ببینید اینجا رو. براشینگ یعنی همین دیوار کوت کردن. 2 بلید کوتینگ چیه؟ میریزن چرت و پرت، یه تیغه میذارن قطونه کاری. 3 رولینگ. خب مسخرهش اون چیای زیرم بخون که مثلا میگه بلید کوتینگ. من تو میدونیم بهش میگن یه تیکه، ولی بلید کوتینگ جای خوشگل نوشته یه لحظه من نگاه کن، خواهش میکنم. میخوام بگم یه کوتینگ میریزین، یه تیغ نگر میداریم میره. اگه بپرسه جای خالی میخوام بگم جونم من. The blade is used for جای خالی purpose for coating applying. جای خالی چی؟ thickness. ببین من و تو میفهمیم، واسه میگم یک بارم شده باید بخونی کلماتو. ببین این کلمه فقط نمیشه well defined thickness. گرفتی چی شد؟ اسپرینگ، 3 نوع اسپری یادت باشه. این اسپرینگ رو خیلی بخون چون همه جا میاد. ایر اسپرینگ آقا دیگه بلدی دیگه. اسپری چیه؟ یه کامپرسیو، یه فشاری هست هوا اینا رو میریزه، قطره قطره میزنه. ترمال اسپرینگ چیه؟ دما بهش میده. چرا دما میده؟ که چسبندگی بیشتر بشه، اکتیو تر باشه. و الکتروستاتیک
جدیدترین الکتروستاتیک یعنی شارژ مثبت منفی. این وقتی میخواد گان فشار بده میگه دیگه فشار زیر استفاده نکن بزن زیرش بپاشه. چیکار کن؟ شارژ منفی اینجا بده روی سطح شارژ مثبت. وقتی ول میکنی شارژ منفی تمامه. یعنی شما کلی باید بدونی. و مهمترین بخش اسپین کوتینگ، حتما حواستون باشه. اسپین کوتینگ مهمترین قسمت، چون برای نانو تکنولوژی خیلی استفاده میشه. شما وقتی میخواید نانو تکنولوژی کاری انجام بدی قبلش باید فوتو رزیستنس، گوش بده، فوتو رزیستنس لایر بریزی روی سیلیکون و سی پی یو و همه این چیزا مهم نیست. الکترونیک دیوایس یک فیلمیه، میریم جلوتر میفهمیم. یک فیلمیه، خب یک فیلم یک کوتینگه، باید بریزی روی صفحه و یه پرپسی داره، مهم نیست چیه. ما نمیگیم فانکشنال، یادته فانکشنال یه فانکشنی داره، شما واسه فصل دیگه است اینجا نمیشه. اینو بخوای بریزی میتونی اسپری کنی، میتونی این کار کنی، ولی این کارو نمیکنی. این کارا ببخشید کارگریه دیگه. این کارا یه چی میچرخونن، یعنی اون قطعه‌ای که ما میخوایم آره اسپینش میکنن، از بالا قطره میریزه، شروع میکنه پخش میشه. اسپین کوتینگ رسما اینجا نوشته اسپین کوتینگ is widely used in microfabrication of functional oxide layer on glass or single crystal چیه منظورش؟ منظورش سیلیکونه. Substrate using sol gel procedure where it can be used to create uniform thin film with nano scale thickness. It used intensive in photography to deposit layer of photoresist. یه متدی میخونین، یه متدی. دیپ کوتینگ و مهمترین یه تشت سرفیس رو بکن توش بکش بیرون، تموم شد. آقا فرمول گذاشته، گفت فرمول نمیدم، منم نمیخونم. این فرمول داد من مهم نیست، بعد و سر ولش. و درایفین وقتی تموم میشه شما باید درای کنی. چرا؟ بایندر، سالونت، یه سری چرت و پرتامون توست، هم درایش کنی هم خشکش کنی که دیگه بابا خیلی ساده است، ما سختش میگیریم. رنگ میکنن، نقاش میره سیگار میکشه. چرا؟ تموم شد. حالا واقعا همینه، یعنی حالا فقط 4 تا چیز اینا رو بخونی چون از ایزو داده. set to touch time، 4 تا کلمه ای که اون نقاشه هم نمیدونه ولی ما باید بدونیم. این 4 تا تمام. و میگه که در آخر وقتی میخوایم درایش کنیم 2 تا راه داره، یا با ایر یا با اینفرارد، یعنی یا با هوا، همونی که گفتم خیلی ساده است که بذاری تو هوا، یا مادون قرمز بزنی. مادون قرمز خب معلومه گرونتره، ادوانتج دیس ادوانتج رو فرستاده، گرونتره. تموم شد، میخوای درای کنی، خوشکاره. 2 تاه، ایر و اینفرارد. مادون قرمز چی؟ فینیتو. آقا دوستان عزیز، 4 و 5 و 6 رو توی یه بخش درس داده میشه، 7 و 8 هم یه بخش. با تمام